دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز هم با شما هستم با یک ویدیو دیگه. به ساختمون پلاسکو جدید اومدیم بعد از فرو ریختن ساختمون پلاسکو در سال 1396. این ساختمون در سال 1400 افتتاح شد. با هم دیگه اومدیم اینجا تا نگاه بکنیم و ببینیم به چه شکل هستش این ساختمون. با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. ممنونم. در مورد طراحی در واقع این ساختمون انتقادهای بسیار زیادی مخصوصا در فضای مجازی شکل گرفت به نحوه طراحی خارجی این ساختمون که اون رو به رنده تشبیه کرده بودن بسیاری از کاربران. اما به هر حال این ساختمون با تمام در واقع انتقادها ساخته شد. نمای بیرونی اون خب نمای کاملا مدرن هستش، نمای داخلیش هم به روز رسانی شده و یک ساختمان کاملا مدرن رو ایجاد کرده. تقریبا هم میشه گفت شبیه به همون ساختمون پلاسکو سابق هستش، اما با شکل و شمایل جدید و مدرن. خب لازم میدونم که در اینجا یک توضیح مختصری راجع به کلا ساختمون پلاسکو که چه جور جایی بوده، ساختمون قبلی و ساختمون جدیدی که الان داریم با هم دیگه در اون قدم میزنیم، به دوستان عزیزی که خب اطلاعاتی ندارن در مورد این ساختمون یه توضیحاتی رو در واقع بدم. ساختمون پلاسکو یک ساختمون در واقع تجاری در چهارراه استانبول تهران هستش. از اولین در واقع ساختمان‌های بلند یا آسمان خراش‌های مدرن در خاورمیانه ازش یاد می‌شده. این ساختمون 17 طبقه با اسکلت فلزی بوده که در سال 1341 گشایش یافته بود که یکی از مهمترین کانون‌های تولید و فروش پوشاک در تهران بود. متاسفانه این ساختمون در روز پنجشنبه 30 دی ماه 1395 پس از 54 سال از ساختش بر اثر آتش سوزی فرو ریخت و 560 واحد تجاری در آن نابود شد. متاسفانه در این سانحه بسیاری از هموطنان ما مخصوصا آتش‌نشان‌های عزیزی که مشغول در واقع خاموش کردن آتش بودن متاسفانه جان خودشون رو از دست دادن. ساختمون پلاسکو نخست با 42 متر بلندی در هنگام ساخت در سال 1341 بلندترین ساختمان تهران و در کنار ساختمون آلومینیوم از نخستین آسمان خراش‌های تهران شمرده می‌شد. مالک ساختمون پلاسکو هم حبیب الله القانیان بوده، یک سرمایه‌دار یهودی که رئیس انجمن کلیمیان تهران و مالک شرکت پلاسکو هم بوده. بزرگترین در واقع صنایع پلاستیک سازی ایران که در واقع از همین رو اسم این ساختمون رو هم بر اساس اسم شرکت خودش قرار داده. اما خب تلخترین اتفاق در صبح پنجشنبه 30 دی ماه 1395 در واقع رخ میده که یک آتش سوزی در طبقه 8 و 9 ساختمون اتفاق میفته و به آتش‌نشانی گزارش داده میشه. اما متاسفانه بعد از چند ساعت از آتش سوزی که گذشت، ساختمون به صورت کامل متاسفانه فرو میریزه و بسیاری از آتش‌نشان‌هایی که در داخل ساختمون و بیرون اون در حال کمک رسانی بودن متاسفانه جان خودشون رو از دست میدن که تصویرشون رو هم در اینجا دیدیم. آتش‌نشان‌های عزیزی که جانفشانی کردن. دوستان عزیزم اگر تا اینجای ویدیو از دیدن این ویدیو لذت بردید لطفاً لایک بکنید، برای ما کامنت بذارید. نظرات شما خیلی به ما کمک میکنه تا با کیفیت بیشتری به فعالیت خودمون ادامه بدیم. اگر هم اولین بار هستش که ویدیوهای ما رو تماشا میکنید
لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو بزنید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشید. بسیار ساختمان زیبایی هست، نمای جالب و هیجان انگیزی داره. از نظر تهویه هوا هم بسیار خوب و قابل قبول هستش. تقریبا میشه گفت هوای بیرون حدود 30-31 درجه هست، اما اینجا بسیار هوا مطبوع و سیستم در واقع تهویه خیلی خوبی داره. تقریبا میشه گفت تمام طبقات به همین شکل هستش. مغازه های پوشاک که حالا من ترجیح دادم این محل رو به شما نشون بدم، نحوه معماری و نوع در واقع ساختمان جدید رو. طبقه بالا هم به همین شکل هستش ساختمون، اینکه مغازه های پوشاک داره. حالا من قسمت پایین در واقع ساختمان پلاسکو یک منظره بسیار قشنگی هستش که از قدیم هم بوده و اون سبک هنوز حفظ شده. من ترجیح میدم که به پایین بریم تا اون منطقه رو هم به شما نشون بدم. ساختمون پلاسکو قدیمی که همونطور که خدمتتون در اول ویدیو هم گفتم 17 طبقه در واقع بوده، اما این ساختمون پلاسکو جدید 20 طبقه هست و 5 طبقه در زیر و 15 طبقه در روی زمین قرار داره و در واقع به گفته معمار این ساختمون و دست‌اندرکاران این ساختمون تلفیقی از معماری ایرانی اسلامی بوده. بله، نمای روبرو را هم مشاهده میکنید که واقعا بسیار زیباست و ما هم سعی میکنیم به همون سمت بریم، یک طبقه پایین تر باید بریم. رسیدیم به این طبقه. حالا باید حدود 20 پله بریم بالا. من به جای شما این پله ها رو بالا میرم. و فضای بسیار زیبایی که با حوضهای فیروزه‌ای طراحی شده واقعا زیباست و هیجان خاصی به این محیط داده. جای همگی دوستان خالی و امیدوارم که خیلی زود بیاین و از این ساختمون بازدید بکنید، خرید بکنید و لذت ببرید. و همینطور ممنونم ازتون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید.
اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید، برامون کامنت بذارید. اگر اولین بار هم هستش که ویدیوهای ما رو میبینید به شما خوش آمد میگیم. لطفا کانال رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو فشار بدید. همینطور برای ما کامنت بذارید و نظر خودتون رو در مورد ویدیوهای ما به ما اعلام بکنید. ممنونم ازتون. منتظر ویدیوهای دیگر ما باشید. فعلا تا دیداری دوباره.